अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरादरान गिरामी अज़ीज़ान मन, हालात व शराइत दरो पेचीदा मुशदर दुनियाई जहान व मखसूसन दमनी माशरेज़ मो हम मुख्तलिफ़ इशूज़ बाल मुशा व मुख्तलिफ़ हादिसात रूनमा मुशा बायद मो दई हालात चूँकि हालात की माया या एक हादिसे की रूनमा मुशा या एगो इशूई की बाल मुशा मो नाचार हस्ते कि बरेज़ु एक गुफ्तगुई सालिम दश्ता बाशी, बरेज़ु एक डिबेटी सही के मो दश्ता बाशी व तभी است که دبره یک ایشو یا یک بره یک حالت یا یک واقعی که رونما موشه افکار تقسیم هسته، گروه ها تقسیم هسته، فکرها جدا جدا هسته. مو امروز نیاز داره بیازی که مو دمزو دایره اخلاق، دمزو ادب را رعایت کده مو باید گفتگوهای خود را شروع کنیم. مجبور هستیم، ناچار هستیم. از دوکری، از تهمت، از ایجنت ایران گفتو یا از اینکه ملا فوبیا یک بیماریش که منی معاشیزمو بسیار کم تعداد یعنی مردم مبتلا هسته، اینها باید کنارش تشونه. ای که تو ایجنت ایران هسته، ای که تو ایجنت امریکا هسته، ای که تو ازرای دین جیب های خوب پر کده، اینها باید کنارش تشونه. اصل ایشو که اون دی تاپیک چی هسته او را ما باید مورد گفتگو قرار بدیم. مثلا اگر ما یک ویدیو پست کنم من چینل خود یوتیوب یا من فیسبوک اون دی ایشو که یک موضوعی که بال شده بریمزو باید گفتگو شونه. یکی توهین کنی، یکی بیری مسئله ایران را فوراً بیری، یکی مسئله که جیب خود شما پر کردین، این دیگه مردم علی ادوانس شده، مردم متوجه هسته که تو کی وقتی که ما این الزامات را یلغار شیمونی که چند فیک آیدیز که است اینها دیگه نمیچله. همون تر ایران فوبیا مسئلهشی کونه شده و مردم جوانها آگاه هسته که حق طرف از کیه. لذا مو یک گفتگوی سالم نیاز داره. دم یک فضایی که است مو قرار گرفته، چی نسبت به لیدرهای خو، چی نسبت به اطرافیایشی، چی اونهایی که در عالم در حالت حیات است، چی اونهایی که در حالت حیات نیست. در حالت حیات که بعضی هم پسی مرده گپ نزنی، دو چیز است. یکی پسی مرده گپ نزنی که او یک فردی عام بوده از دنیا رفته، لیکن یک فردی که افکارش درو منی معاشرت رو چرخش یعنی میزنه درو سرکولیت میشه، اونجا خون اچار هستی که مو در برابری ازو اگر یک غلط راه رفته مثال के तौर पर या एक बरेशी गब अस्ता या एक कसी बेनवानी حق جمهوری خو میتونه بریش اشکال کنه اعتراض کنه، این در نظر از من کدام جای بد و قبیح نیست. بسیار مؤدبانه، بسیار در خوب انداز کارکردگی های یک کس را هم آدم باید بگه، با منصف باشه، با انصاف باشه، لیکن از اون با که یک دایرکشنی که در نظر کسی که غلط است دمنی معاشرت را پیدا میشه اورم باید بهش دیسکس کنه. ده بسیار در خوب طریقه و بسیار در گفتگوهای سالم. امیدوار هستم که مو این چیز حتما طرفشی توجه میدی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.